در زمان آقای روحانی هم وقتیشون این کلیدو در آورد، من 1000 تومانی رو که در آوردم خیلی مؤدبانه باش برخورد کردم. حتی اونجایی که به من یه مقدار تند شد، اهانت کرد، من در اومدم گفتم آقای روحانی من یه نقد مؤدبانه به شما کردم. وای به حال کشوری که تو میخوای رئیس جمهورش بشی. فکر نمی کردم به قول ما لورا اینقدر نامردی باشه تو سیاست. بعد که اومدم بیرون بعد از 7-8 سال فهمیدیم بابا اوضاع خیلی عوض شده. بله ببینید، من معتقدم بسیاری از سیاست مداران ما بازی خورده. اینا با دست گذاشتن به اون ضعفایی که ناشی از خودشونه، یعنی عمدتا منتقدین مجرم اصلی خود کسانی هستن که دارن سیاه نمایی میکنن. خب دیگه مجلس ششم عرض کردم، این آقای سعید حجاریان و آقای میردامادی دو تا جلسه با من گذاشتن که ما حاضریم شما رو سرلیست حزب مشارکت بذاریم، فقط یه شرط داریم و اون اینه که شما باید به روحانیت مبارز بگید که اسمتو تو لیست اونها نذارن. گفتم مرد سعید، من همه جنگیدم که حالا بیام بدهکار شما بشم؟ من هیچ وقت این کار رو نمی کنم، من یه آدم مستقلی هستم. بار دوم گفتن که شما مطمئن باش اگر ما شما رو سر لیست بذاریم رأی اول رو در تهران میاری و کسی که رأی اول رو بیاره خود به خود رئیس مجلس میشه. من تو همون انتخابات بیشتر از آقای روحانی رأی آوردم، بیشتر از آقای احمدی نژاد رأی آوردم، ولی جز 30 نفر نشدم. مدل من این نبود که بیرون از دولت ها داد و بیداد بکنه، ولی که نسبت به همه دولت ها به صراحت و شجاعانه مشکلاتشون رو گفتیم. الان احساس میکنم که دیگه این شیوه واقعا مؤثر نیست، باید بیرون فریاد مردم هم بزنیم، فریاد نظام هم بزنیم، اینا یه مقدار متوجه خودشون بشن. اجازه بدید من کتم رو در بیارم کم راحت‌تر صحبت. هر کسی نیاد یه ادعایی بکنه بعد اختیاراتی بهش بدن دوباره که مردم ما، جامعه ما تبدیل بشن به آزمایشگاه. هر دولت میاد یه چیزی رو کلی میگه بعد تو عملم نتیجه تو بود اقتصاد گرفته نمیشه. 96 مال باختگان بانکی بود، الان مال باختگان بورسی به وجود اومده. حتی متاسفانه تو خود مجمع ما عده‌ای از آقایون اعضای مجمع اشتباه کردن، رفتن حمایت کردن از این، در حالی که نباید حمایت میشد. خب نتیجه چی شد؟ مردم قشر ضعیف و بیچاره و محرومین دیدن عجب چه صفی طولانی شده، گفتن ما هم میریم. ما در 8 سال آینده باید کارآمدترین و انقلابی ترین دولت در داخل ایران درست کنیم. کارآمدترین هم به رئیس جمهورش نیست، نباید بعضی ها احساساتی بشن، هر کسی دنبال یه نفر را بیفته و نذارن که همه اینا با هم دیگه بیان توی دولت. تمامی کاندیداهای انقلابی اصولگرا اینا باید بیان توی دولت، یه دولت قدرتمند تشکیل بشه. اون دولت هم نباید با قوه قضاییه و مجلس اختلاف کنه که اختلاف احمدی نژادی لاریجانی به وجود بیاد ما تو دعوا قرار بگیریم. ما 8 سال با هماهنگی کامل سه قوه و با قوی ترین دولتی که شکل میگیره میتونیم واقعا اقتصاد کشور رو شکوفا کنیم.